ASUS Dual GeForce RTX 4070 White OC ادیشن 12 گیگ. کارت گرافیکی سریع و خوش قیمت از خط تولید دوال ASUS که با یک سنت شکنی این بار با ظاهری خشک و صنعتی و البته به دور از نورپردازی های مرسوم RGB کارت گرافیک زیبا، ساده و شکیل رو ارائه کرده. این کارت گرافیک همچون همقطاران نسل چهارم انویدیا از چهارمین نسل هسته‌های تنسور، سومین نسل هسته‌های ری تریسینگ و با حد اکثر بوست کلاک 2550 مگاهرتز در حالت اوورکلاک و 2520 مگاهرتز در حالت پیشفرض میتونه انتخاب خوبی برای خریداران کارت گرافیک های RTX 4070 باشه. مهمترین خصوصیتی که در اولین برخورد با این کارت گرافیک خودنمایی میکنه تفاوت قابل توجه اندازه های فن های اکسیال تک ایسوس نسبت به نسل قبلشه که با شکل و شمایلی جدید با تکنولوژی زیرو دسیبل ایسوس در دمای کمتر از 50 درجه سانتیگراد کاملا متوقف و به تدریج با افزایش حرارت سرعت اون هم بالا میره تا بتونه کمترین میزان نویز رو تولید بکنه. در زمان خرید این کارت گرافیک باید توجه داشته باشید که بیش از 2.5 اسلات از فضای مادربرد رو اشغال میکنه که با این وصف راحت‌تر میتونیم به حجم سیستم خنک کنندگیش پی ببریم و البته فراموش نکنید که بعد از خرید اشتراک رایگان ادوبی خودتون رو به مدت 1 ماه فعال کنید.